در دایره بازی‌های گروهی لیگ چمپیون‌های آسیا دسته فوتبال استقلال تاجیکستان دیدار سوم خود را انجام داد. رقیب نوبتی قهرمان بسیار کراته تاجیکستان تیم فوتبال الهلال از عربستان سعودی محسوب میشد. بخوری دسته های فوتبال الهلال عربستان سعودی و استقلال تاجیکستان در ورزشگاه شاهزاده فیصل بن فهد شهر ریاض به حضور بیش از 13,000 تماشابین صورت گرفته با حساب 1-0 به سود قهرمان فعلی لیگ چمپیون ها و انجام رسید. نظر به دو بازی قبلی شاگردان ویتالی لفچنکو در رقابت بر مقابل این رقیب پرقوت خود خوبتر بازی کردند و همزمان در قسمت دفاع نیز استوارانه هنرنمایی نمودند و خصوص هنر دروازه‌بان دسته رستم یتیموف خیلی عالی بود. اوتاو نیز در یک چند حالت دستهاش را از گل امین نگاه می‌دارد. قسمت اول باخوری بدون زدن گل به انجام رسید. در پیت دوم نیروسنجی یک حالت غیر انتظار باعث شد تا فوتبال بازان دسته الهلال به زدن گل مشرف بشوند. در دقیقه 52 رقابت کاپیتان دسته الهلال سلمان الفرج از پرتافت همدستگان خود ثمرناک استفاده برده توپ را بالاخره وارد توری دروازه رستم یتیموف ساخت و همین طور با همین یک گل زده سلمان الفرج الهلال غلبه سیومی پی در همی خود را در باخوری‌های گروهی به قید گرفت. در دقیقه های آخری رقابت حملگر دسته استقلال منوچهر جلیلوف یک امکانیت خوب گلزنی داشت ولی ضربه انجام داده او به چوب دروازه برخورد. برای استقلال باشد این سیومین باخت در باخوری های گروهی لیگ چمپیون ها محسوب می شود. نماینده تاجیکستان در لیگ چمپیون ها بازی نوبتی خود را روز 19 اپریل بازم بر مقابل قهرمان فعلی لیگ چمپیون های آسیا الهلال انجام خواهد داد. در رقابت های دور سوم گروه آ دسته های فوتبال الشارجه امارات متحده عرب و الریان قطر به هم آمدند. در رقابت این دسته ها نیز زیاد گل زده نشد. در دقیقه 45 رقابت بازم فوتبال بازی برزیلی دسته الشارجه برنار توپ را وارد توری دروازه الریان ساخته دسته اش را به پیش برآورد ولی تلاش و مبارزه های فوتبال بازان این باشگاه قطر در دقیقه 65 رقابت نتیجه داد، زیرا فوتبال بازی فرانسوی دسته استیون زونزی گل جوابی را زده تناسب را برقرار کرد و همین طور دیداری مذکور با حساب 1-1 به انجام رسید. بعد از انجام دور سوم دسته الهلال با کسب 9 امتیاز صدرنشینی جدول است. تیم های فوتبال شارجه و الریان با کسب 4 امتیازی زینه های دوم و سوم را از آن خود کردند. تیم فوتبال استقلال تاجیکستان بدون امتیاز در زینه چهارم موقع دارد.